به اولین ولاگ ما از کشور سوئیس خوش اومدید. اینجا شهر ژنو هستش، پایتخت قسمت فرانسوی زبان کشور سوئیس. من حسین هستم. من نیکا از کانال پرشین اکسپلوررز. اول از همه اومدیم قسمت فرانسوی زبان کشور سوئیس رو ببینیم. از شهر ژنو شروع میکنیم، بعدش میریم مونترو و دهکده کوه آلپ و بعد ادامه میدیم به قسمت‌های آلمانی سوئیس و طبیعت فوق‌العاده زیباش. با ما توی این مسیر همراه باشید. بزن بریم. شهر ژنو بزرگترین شهر فرانسوی زبان کشور سوئیسه و چند تا ویژگی خیلی جالب داره. این شهر مونترو یکی از چیزایی که خیلی براش معروفه فستیوال جزشه. اینم از در اصلی ساختمان سازمان ملل که پرچم تمام کشورهای دنیا رو داخلش نصب کردن. همین الان رسیدیم به فرودگاه ژنو. اینجا هم به فرانسوی نوشته خوش آمدید به ژنو. الان این شهر فرانسویه. کلا این سمت غربی سوئیس سمت فرانسوی کشور سوئیسه. حالا بریم از اینجا شروع کنیم ماجرا رو. میریم اول مرکز شهر ژنو رو ببینیم، بعدش میریم قطار رو ادامه میدیم به سمت یه شهر دیگه به اسم مونترو. بالاخره این لاکر رومش هم پیدا کردیم. داریم یه دونه از این اکسترا لارجا میگیریم که وسایلمون رو بذاریم داخلش رو بتونیم شهر رو بریم ببینیم. بعد برمیگردیم به سمت کجا میریم حسین؟ شهر بعدی؟ شهر بعدی مونتروه و روسینیر، یکی از شهرهای اصلی فرانسوی زبان سوئیس. گفتیم اینجا رو حیف نبینیم، واسه همین وسایلمون رو میذاریم تو لاکر. هتلمون اینجا نیست و وسایلمون رو انبار میکنیم، میریم میگردیم و برمیگردیم. واحد پولشون فرانکه که CHF هم نوشته میشه. اینجا 15 CHF به دلار آمریکا در واقع میشه حدوداً 17 دلار. و در ضمن اینجا 1 ساعت 2 ساعت هم نیستش، برای 6 ساعت مینیمومش که ما 6 ساعتش رو میگیریم و اینکه فقط 1-2 ساعت کار داریم و دیگه برش میداریم. خب با این بعدن ساکامون رو پس میگیریم و ادامه میدیم به مقصد بعدی. حالا بریم ببینیم ژنو چه شکلیه. تو همین ترمینال قطار اومدیم یه دونه سوپرمارکت. نگاه کنین چقدر اینجا گوشت اسب فراوون پیدا میشه تو کشور سوئیس. الان همینجا ربع کیلو گوشت اسب گذاشته 10 فرانک، یعنی تقریبا 11-12 دلار. اینو بهش میگن یادبود برانزویک، یادبودی از یکی از دوک‌های قرن 19 هم. شهر ژنو بزرگترین شهر فرانسوی زبان کشور سوئیسه و چند تا ویژگی خیلی جالب داره. اولش اینه که این فواره که پشت سر من می‌بینید بلندترین فواره کل دنیاست.
ویژگی دیگه این که اینجا پایگاه اصلی هلال احمر قرار داره و حتی میتونی بری موزه هلال احمر رو ببینی. کنارش هم یکی از 4 تا پایگاه اصلی سازمان ملله، یعنی در کنار نیویورک، وین و نایروبی کنیا اینجا یکی از 4 تا پایگاه اصلی سازمان ملل رو داره. و همچنین این دریاچه ژنو هم که خب فوق العاده دریاچه زیباییه، هم به خاطر این فواره هم به خاطر اینکه کوههای آلپ رو میتونی از پشت دریاچه تماشا کنی. یه چیز جالب اینه که با اون که سوئیس جمعیت آلمانیش خیلی بیشتر از فرانسویشه و مساحت خیلی بیشتریش هم آلمانی زبانه، ولی این ویژگی‌های جالب و قسمت فرانسوی زبان این کشور داره. اینجا یادبود ملی ژنو سال 1869 ساخته شده. به مناسبت ورود ژنو به اتحادیه سوئیس این یادبود رو ساختن و روش هم نوشته یادبود مردم ژنو. روش هم عکس 2 نفر کشیده. نمیدونم شاید سال 1869 فرانسویای سوئیس این شکلی لباس می‌پوشیدن. اینجا اون ساختمونه بالاش بزرگ نوشته جهان و کنارش اینجا ساعت گلی معروف ژنو. واقعا درست کار میکنه. الان 11:30 صبح و دیگه چون سوئیس خیلی معروفه به ساعتاش، اینجا رو به شکل گل درست کردن و که در حال کار کردن. نمیدونم میلاها چی گذاشتن، چی میترسن بدزدن این ساعتشونو؟ واقعا چی کاریه؟ مازا آقا اینا چه اهل حالین، اومدن دارن اینجا زومبا میکنن. به خانم جویر شدی داریم ازش ویدیو میگیریم دیگه. از خود بیخواسته. الان نیکا شد ساعت سوئیسی. زنه دور شد. چیکار میکنن؟ اوه آره. نه یکی داره براشون توضیح میده. کسی داره میخوره؟ دیدیم همه دارن پر میکنن، ما هم اومدیم پر کنیم. آب خوردن از دهن شیر مزه میده. فکر کنم تبرکه.
کم کم مغازه دارن باز میکنن. آره. ساعت 12 بعد از ظهر تازه الان دیگه مغازه باز کرد. بعد ظهر دیگه بعد از 12 ظهر. خیلی عجیبه، همه مغازه‌های لباس فروشی و بوتیکاشون بسته بوده تا الان. اونا هم هنوز بسته بودن تا الان که ما رد شدیم. حالا نمیدونم کی قراره باز کنه. یکی دو تا از این مسئله فروشی‌هایی که تو راه دیدیم داشتن باز می‌کردن. اونا 12 باز می‌کنن. پرچمایی که اینجا می‌بینید در کنار کلی از پرچمای خود سوئیس، پرچم ایالت ژنو، ایالت فرانسوی زبانشون. و رسیدیم به کلیسا. اینجا اسمش هست کلیسای سنت پیر. سنت پیر. آره چه کلیسای قشنگی هم هست. صداشو توی راه داشتیم میشنیدیم. آره کلیسای پیچ در پیچیه، نگاه کن. 3 تا طرح مختلف و چسبوندن به هم. هر کدوم از اینا میتونست برای خودش یه کلیسای جدا باشه. آره. همینجا که مشغول قدم زنی بودیم، دو تا از دوستای خوبمون که از همراه پیجمون بودن هم دیگه ما رو دیدن، شناختم و داشتیم صحبت می‌کردیم که حتی همسفر بشیم، یعنی برنامه‌مون رو یه جوری تغییر بدیم که توی سوئیس بتونیم با هم همسفر بشیم. بچه‌ها از دبی اومدن، خودتون رو معرفی کنید. سلام، من نفیسم، ایشون هم علیرضا. آره. امیدوارم بتونیم با هم دیگه سفر خوبی داشته باشیم. آره خیلی خوشحال میشیم. الان همینجوری داشتیم برنامه‌مون با هم مقایسه می‌کنیم، حداقل یه روز از دوری خب میدونیم با هم هستیم همزمان و اینترلاکن هم اگه جور بشه با هم دیگه هماهنگ می‌کنیم. ما اینجوری برنامه میذاریم، یعنی ایرانی‌ها رو می‌بینیم ای خوش مشربن دیگه پا میشیم. آره باشه. خب ان شاءالله که ببینیمتون در ادامه سفر. حتما خوش بگذره. ببینین اینجا ما دوباره برگشتیم و این زندانی که دورش، گیتی که دورش درست کردن و بالاخره برداشتن و میتونیم راحت باش عکس بگیریم. چی بود اون موقع نرده کشیده بودن دورش؟ آره میترسیدن شب تا صبح یکی بیاد بدزده بغلبه رو. رسیدیم به ساختمون سازمان ملل. روبروش هم درست روبروش ساختمون صلیب سرخه. کمیته مشترک صلیب سرخ و هلال احمر هم پایگاه اصلیش همینجاست و کنارش هم موزه صلیب سرخ و هلال احمره و توش یاد میگیریم که چجوری صلیب سرخ شکل گرفت، هدفش چیه، چه کارایی کردن تا الان،
هلال احمر چجوری شکل گرفت، چجوری ادغام شدن و غیره. اینجا موزه آریاناس اسمش که مثل اینکه موزه سرامیک و شیشه است. حالا نمیدونم کی میره موزه سرامیک و شیشه فقط ببینه، ولی دیگه هست. اینم از در اصلی ساختمان سازمان ملل که پرچم تمام کشورهای دنیا رو داخلش نصب کردن. با اتوبوس برگشتیم کنار دریاچه ژنو و بزرگترین فواره دنیا که اینجاست دوباره در حال فعالیت. دیگه اینجا نزدیک همون ایستگاه قطاره و میخوایم برگردیم و بریم به سمت شهر مونترو. اینجا رو ببینیم چه پیاده‌روی خوشگلی درست کردن وسط آب. بریم از اینجا بریم. بریم. آره گذر خوشگل. نمیشه کاپشن کرد؟ خیلی آبش خوبه. آره نگاه کنید دقیقاً این نقطه سطح آب از سطح زمینی که ما داریم روش راه میریم بالاتره. من فکر کنم موسی اینجا دقیقاً همین نقطه این عصاشو زده و تونسته از وسط آب شکاف ایجاد کنه، پل ایجاد کنه و رد شه. البته اون رود نیل بوده ولی خب اوکی میپذیریم. شبیه به همین اونجا اتفاق افتاده. حالا همینجا یه خلاصه مختصر از تاریخ سوئیس بهتون بگم که ببینین چرا اینجوریه که سه بخش فرانسوی، ایتالیایی، آلمانی با همدیگه شدن یک کشور و چرا خب از نظر من قبل از اینکه تاریخ رو بدونم کلا احساس میکنم که خب قسمت فرانسوی باید جزء فرانسه باشه، آلمانی جزء آلمانی، ایتالیایی جزء ایتالیایی. خیلی برام عجیبه که این سه تا ایالت بیان با هم دیگه یک کشور بشن، مردمشون خیلیاشون با هم دیگه نمیتونن ارتباط برقرار کنن با اون که توی یک کشورن. البته که اکثرا دو زبانه هستن، انگلیسی هم اکثرا بلدن، با هم دیگه میتونن ارتباط برقرار کنن، ولی هستن کسایی که حتی توی یک کشورن با هم نمیتونن حرف بزنن. چرا اینجوری اصلا همچین کشوری وجود داره؟ قضیهش برمیگرده به قرن 13 توی ولاگ بروژ، به بروژ بلژیک که داشتیم راجع به تاریخ اونجا صحبت می‌کردیم.
راجع به خانواده سلطنتی هابسبورگا صحبت کردیم. این هابسبورگا یه خانواده سلطنتی بودن که یه مدت خیلی زیادی بخش عمده اروپا تحت سلطه اینا بوده. یعنی انقدر دیگه این خانواده قدرتمند شده بوده که حتی شعبه داشته، مثلا شعبه اسپانیایی، شعبه اتریشی، شعبه نمیدونم فلان، و این خانواده و شاخه‌های مختلفش کل اروپا رو در دست داشتن. حالا این قسمتی که الان امروز شده سوئیس، هم ناحیه فرانسوی زبان، هم آلمانی زبان، هم ایتالیایی، اینا همه میان با هم دیگه میگن که آقا ما نمیخوایم تحت سلطه هابسبورگا باشیم، بیا ماها با هم دیگه متحد شیم. همه کسایی که میخواستن تحت سلطه هابسبورگا نباشن میگن بیا با هم ما همه جدا کنیم خودمون و حسابمون رو، با هم دیگه متحد شیم که قدرتمون بیشتر باشه و بتونیم مقاومت کنیم علیه سلطه اینا. و از طرفی هم اینجا به خاطر اینکه وسط کوههای آلپه خیلی دسترسی خوبی برای لشکرکشی نداشته، به خاطر همین وقتی اینا میان خودشونو جدا میکنن دیگه طوری نبوده که مثلا امپراتوریای قدرتمند اروپا بعداً بتونن بیان و اینا رو بگیرن. واسه همین اینا با موفقیت حساب خودشونو جدا میکنن و دیگه از اون موقع تا به امروز این قضیه باقی میمونه و از همون موقع برای خودشون یه دونه قانون میذارن، میگن که آقا ما همیشه خنثاییم، تو تمام جنگا خنثاییم، خودمون رو درگیر کشمکش قدرت‌های بزرگ اروپایی نمی‌کنیم و به خاطر موقعیت جغرافیایی هم که داریم اونا هم نمیتونن با ما کاری داشته باشن و ما میتونیم با همین سیستم فدرالی که همون موقع تأسیس شده زندگیمون رو بکنیم. و خیلی جالبه که این همه قرن گذشته، این همه اروپا تغییرات داشته، این همه کشورها دست به دست شدن، ولی این ناحیه‌ای که همون موقع خودشونو جدا کردن همچنان مستقل باقی موندن و خودشونو از تمام جنگ‌ها تونستن جدا نگه دارن. تو جنگ جهانی اول و دوم شرکت نکردن. سیستمش اینه که آقا ما با همه در صلحیم، کسی هم کاری به کار ما نداشته باشه و این شده فلسفه وجود کشور سوئیس. و به خاطر همین هم دیگه هیچ وقت اون قسمت‌های فرانسوی و آلمانی و اینا نرفتن برگردن به کشورشون، چون مردمشون نمیخوان، شرایطی که دارن و دوست دارن و کشور فوق‌العاده پیشرفته و از نظر اقتصادی قدرتمندیه. دوباره برگشتیم ترمینال. هم منتظر قطار شدیم، گفتیم بریم یه غذا ساندویچ بگیریم اینجا سریع بریم که دیگه مترومون اومد. یه دونه سمن و کیوکامبر گرفتیم 10.5 فرانک و یه دونه من غذای داغ گرفتم چیکن اند چیپاتله هات لب که 11.5 فرانکه. اینم با قیمت ها آشنا بشوید. 4 دقیقه دیگه هم میره. بالاخره رسیدیم. رسوندیم سریع پریدیم داخل قطار. یه حسین سریع حساب ولی کرد. گرسنه نموندی. آره دیگه قشنگ یه ساعتی رو اینجا هستیم. آره یه ساعت وقت بدیم. آره یه ساعت تو این قطاریم، بعد یه ایستگاه عوض کنیم میرسیم.
نبود بیایم. حسین چرا این چی شد یهو؟ ما قرار نبود اینجا چه توقف خرابکاری کنیم به خاطر اینکه دیگه گفتیم ژنو رو ببینیم به عنوان یه شهر فرانسوی سوئیس و دیگه پایتختش هم پایتخت قسمت فرانسوی هم ژنو بود دیگه. لوزان رو گفتیم نریم ولی ما رفتیم تا نزدیک شهر مونترو که می‌خواستیم با قطار بریم. از قطار پیاده نشدیم نفهمیدیم رسیدیم و برگشت. حسین خواب بود. خوب بودی به منم نگفته بود. آخه اسم ایستگاه ویوی بود من نشیدم طرف بگه ویوی. خلاصه یعنی کل مسیر رو تقریبا یک سومش رو برگشتیم و حالا باید منتظر باشیم منتظر قطار بعدی. اگه قطار بعدی بیاد خب سریع میریم سمت شهر بعدی، اگه نه مجبوریم یکم بمون شهر لوزان رو هم ببینیم. این چی بود دیگه؟ نکشیمون. دیگه رسیدیم به شهر مونترو یا به تلفظ خودشون مونترو. بریم که این شهر نقلی کوچولو موچولوی بامزه رو کشفش کنیم. نیکا ببین اینجا چقدر شبیه آندوراست. آندورا بوده میگفتیم اینجا چقدر شبیه سوئیسه، حالا اومدیم سوئیس میگیم چقدر شبیه آندورا. رسیدیم به یه آبشار زیبا. واو عجب آبشاریه. واو ببین اینجا چه خبره. عجب منظره ایه. کوههای آلپو ببین چه درختان. خیلی خوشگله. اینم ادامه آبشاره. رسیدیم به هتلمون، هتل ترالالا. اتاق ما 206ه. ببینیم داخلش شبیه 206 هست یا نه. به به
چه اتاق زیبایی. اینجا تختامون جدا دادم. اینجا انقدر به جاز این شهر معروفه که تمام عکس‌ها و نقاشی‌هاش هم شکل جاز داره. اینم اتاق کار حسین که بشینه قشنگ کار کنه. من مرخصی ام عزیزم، مرخصی ام. ای بابا رسمی جدی میفرمایی؟ جدی؟ خب تختمون هم چسبونیم به هم دیگه. اینم از همون دستشویمون. بریم آماده شیم یه دوری بزنیم توی شهر. ببینید چه بارونی گرفت. نیکا داشت استراحت میکرد چون دیشب خیلی کم خوابیدیم. من اومدم برای خودم زیر این بارون توی این شهر یه قدمی بزنم. نمیدونم الان خوشحال باشم که داره بارون میاد چون خیلی حس خوبی داره، یا ناراحت باشم چون که فقط امروز اینجاییم و ممکنه خیلی شلوغ پلوغ نشه به خاطر بارون. البته مطمئنم همیشه یه سری آدم ها هستن که مثل من تحت هر آب و هوایی که شده میان استفاده کنن از زمان. ببینیم قیمت‌های مکدونالدش چجوریه اینجا. من شنیدم تو سوئیس حتی مکدونالداش هم خیلی گرونه. اینجا قیمت‌ها رو میتونیم ببینیم. نگاه این همبرگراش 8.5 فرانکه که میشه مثلا $9. بیگ مکش 7.20 که میشه حدوداً مثلا 7.80 اینا به پول آمریکا. چیزبرگر رویالش باز همون 8 خورده $. دابل چیزبرگرش نزدیک $12. ولی این همبرگرهای کوچیکش 2.8 و 2.9 و اینا هم داره. اینا کوچولوهاش. قیمت ها یکم از آمریکا بیشتر هست ولی اون چیزی که شنیده بودم در اون حد وحشتناک نبود. شاید زوریخ اونجوری باشه، شاید شهرهای بزرگش اونجوری باشه، ولی اینجا کنم یه ذره متعادل تره. این شهر مونترو یکی از چیزایی که خیلی براش معروفه فستیوال جازشه. هر سال از 5 جولای تا 20 جولایه و ما 21 جولای رسیدیم اینجا و اصلا هم اطلاع نداشتیم از این فستیوال. الان نگاه کنین دقیقاً سنش بوده و الان امروز دیگه دارن جمع میکنن همه چی، یعنی ما دیگه به جمع کردنش رسیدیم. جالبه اینجا انقدر به جاز معروفه که خیلی از خواننده‌های معروف جاز آهنگای معروفشون اولین بار اینجا اجرا کردن. جالبه چون که جاز معمولاً به فرهنگ آفریقایی آمریکایی‌ها نسبت داده میشه، با ملودیای آفریقایی، ریتمای آفریقایی که وارد فرهنگ آمریکایی شده. یعنی سیاه‌پوستای آمریکا موقعی که شروع کردن به موسیقی سرایی اومدن اون المان‌های آفریقایی رو وارد موسیقی کردن توی آمریکا، اینو به وجود آوردن. اون وقت توی سوئیس، یک کشور خیلی بی ربط، بزرگترین جاز فستیوال اینجا برگزار میشه. اینم به خاطر اینکه یه نفر بوده اومده اینو ابداع کرده اینجا و دیگه مونده، دیگه شده معروف ترین فستیوال جاز دنیا.
مونترو جاز فستیوال که متاسفانه یه روز دیر رسیدیم بهش ما. بالاخره نیکا رو از خواب ناز بلند کردم و آوردم که با هم دیگه بریم این شهر رو بگردیم. بالاخره انرژی گرفتم برای ادامه شهرگردی. نگاه اینجا چه منظره قشنگی داریم با اون قصره که نوکش رفته تا رسیده به بالای تپه ها. خیلی باحاله. یه چیزی که خیلی جالبه اینه که خواننده معروف کوین فردی مرکوری که اسم اصلیش فرخ بولسارا هستش و توی تانزانیا هم به دنیا اومده، اینجا 6 تا از آلبوماشو خونده، تو همین استودیو ثبت کرده. حالا میریم استودیوشو ببینیم. فرخ بولسارا هم که توی ولاگ تانزانیا راجع بهش صحبت کرده بودیم، اصالتا از پارسیا یعنی ایرانی تبارای هند بوده که با خانواده مهاجرت کرده بودن به زنگبار، زنگبار تانزانیا و بعد میشه یکی از معروفترین خواننده های تاریخ. و ما خونه‌شو رفتیم توی تانزانیا دیدیم که میتونید توی ولاگ تانزانیامون ببینید. حالا بریم استودیویی که توی این شهر فیلم برداری میکرده رو ببینیم. اینجا همه فعالیت‌های گروه کوین رو توی ماونتن استودیو توی این شهر نوشته که از چه سالایی تا چه سالایی کدوم آلبوم‌ها رو اینجا درست کرده. حالا از اینجا میتونیم وارد شیم و این تجربه استودیو رو داشته باشیم. نامه ها رو ملت براش نامه نوشتن. فردی I love you. یکی عکسشو کشیده. اینجا تاریخش رو نوشته که کوین در اصل در 1970 شکل گرفته ولی آقا فرخ دیرتر بهشون میپیونده. این هم عکس خود فرخ. کمرشو گرفت. پس اینجا واقعا استودیوش بوده، الانم که تبدیل شده به موزه. روح شاد و یادش گرامی. نگاه کن از این تجربه هم گذاشته که بذاریم چشم. ببینم. یاد چمپیون رو داره پخش می‌کنه. ببینم. We are the champions. We are the champions. We are the champions. We are the champions. قسمتم قسمت سینماشه. مستندش پخش میشه اینجا. Of course, that's the trigger I need because I hear what he's saying. I go, no, you know, don't do it like this. You got to do it like this. You know, so my juices were working, and I just dived in before I had time to think. نوشته که سال 1980 فردی مرکوری اومد توی همین دریاچه نزدیک مونترو یه دونه خونه رنت کرد به اسم داک هاوس. این قسمت قشنگ دستگاهایی که باهاش کار میکرده رو گذاشته. ببینید اینجا دقیقاً نوتاشه، چند تا از نوتاشو گذاشته، شعرهایی که مینوشته. چه باحال.
اینم دستگاهایی که استفاده میکرده. چه سخته این دستگاه. کل گروهشون دیگه، کل تیمش. این همون مجسمه‌ایه که بیرونم هست. حالا میریم میبینیم. حالا میخوایم توی همین استودیو تجربه بکنیم و با صداهای درام و بیس و پیانو و ایناش بازی بکنیم، مثل استادیوم دقیقاً کاری که تیمش انجام میداد، برای اینکه آهنگی که داره الان پخش میشه رو ببینیم چجوری میتونیم درست کنیم مدل دلخواهمون. جالب دیگه راجع به این شهر مونتو اینه که کلی درختای نخل هم داره. یعنی توی کشور سوئیس که اکثر جاهاش زمستونای وحشتناک سردی داره، اینجا زمستونای به نسبت معتدلی داره و به خاطر همینه که درختای نخل اینجا میتونن رشد کنن. کوکو. هلو. هلو. نگاه یه سریا پاشدن تو این هوا رفتن تو آب، دمشون گرم. اینجا علامت زده که شنا نکنید، شنا ممنوعه. نگاه آخه چقدر گلاش خوشگله. عجب غروبیه. حالت جکوزی درست کردن، استخر شخصی. چه باحاله. میچسبه آدم بیاد اینجا آب تنی کنه. رسیدیم به مجسمه فرخ. و آقا فرخ با چه ابهتی وایستاده اونجا، قدی علم کرده. نگاه همین که تو این خط ساحلی داریم رد میشیم، هی استیجای مختلف این جاز فستیواله رو میبینیم. بعد این طرفش کلی از این غرفه هاست که احتمالاً چیز میز میفروختن و خوراکی میفروختن به حاضرین برنامه. کل خط ساحلی و همینجوری گرفته بوده این جاز فستیوال.
همونطوران که شما میدونید اشتباه ما رو نکنید. هر وقت خواستیم بیاین تو این شهر زیبا بهترین زمانش 5 تا 20 جولایه و اون موقع بیاین میتونید تمام این فستیوالا رو هم ببینید. حالا تاریخ دقیقش هم چک کنین. امسال 5 تا 20 جولای بوده، ممکنه سال دیگه مثلا 4 تا 19 باشه، چه میدونم، ولی چک کنین، سعی کنین توی تاریخ جاز فستیوال بیاین. ایول تهمونده های فستیوال بس که هنوز هست. این مهمونی که دیدین یه جورایی افتر پارتی همون جاز فستیوال است. یه سری از کسایی که با هم اومدن شرکت کنن یه مهمونی خصوصی هم گرفته بودن، همه با هم فردای تموم شدن فستیوال بزنن و برقصن. متاسفانه رامون ندادن و دماغمون سوخت. الان نگاه کن، الان آتیشه داره میاد بالا. و حالا میخوایم بریم سمت یه رستورانی که موسیقی زنده داره، حداقل بریم یه فضای زنده شهر رو ببینیم. حداقل از همون بیرون تونستیم وایب پارتی رو براتون بگیریم، ولی کلا هر موقع سال بیای اینجا موسیقی زنده هست. حالا ما بریم اون قسمتش رو بهتون نشون بدیم، ببینیم تجربه موزیک فستیوال یکم برامون زنده میکنه یا نه. این هم هتل مونتر پالس. نگاه، اینجا یه دونه باره و اون ور یه دونه رستورانه که هر دوتاشون به موسیقی زنده معروفن. صاف الان که ما اومدیم احتمالاً از برنامه‌های جاز فستیوال دیگه خسته شدن، امشب و موسیقی زنده ندارن. خدایا بس دیگه، ما خسته شدیم دیگه. مونا هم اومده اینجا هتل زده. ای مونا کلک، نگفته بودی؟ موناها بیاین جوابگو باشین تو کامنت، کدومتون اینو زدین و ما رو دعوت نکردین. واقعا حداقل بهمون میگفتی که باید قبل 20 جولای بیاین. موسیقی زنده که دیگه گیرمون نیومد، پا شدیم اومدیم برای شام دونر کباب بخوریم. دونر باکس گرفتیم. ما ایرانی‌ها همیشه دنبال کبابیم. اینم دونه‌ای هر کدوم 12 فرانک شد. یعنی حدوداً $13. اینم یه رستوران سوشیه، همینجوری تو این خیابون که رامیری از این رستورانای این مدلی هستن. صبح روز بعد از شهر مونترو با قطار رفتیم سمت دهکده روسینیر، جایی که دهکده توی کارتون بچه‌های کوه آلپ رو دقیقاً از روش ساختن. ولاگ بعدی رو از دست ندین که قراره یکی از جذاب‌ترین ولاگای کانالمون باشه.